آقا حسن، خانم همشیری داره میاد. رفتم بیتی دول دو چه سال باز شد بیتی گم رد همونه چی کردی؟ ریت دکتوریانه یه نوبتی زمان شد دماغو عمل کنه باید دکتر فعلا اینو نبی دوام هم تا آیه همسایه مرغل سرشونه کلعین کرده چلی دل قایم کرده بیرام نهیشون یه نوام تا سر مرغل کلان خراب کرده مرغل آورد بیرون قضا داشونه تو چه جردی چه خبر؟ من هم هیچی سلامتی بهم چسب سر دست آورداشتم سیسه خیلی احساس دردی کردم وقتی چسب رسرش برای فکر حسی بود من خوبم بد نیستم خوش شد چه خبر ده؟ سلامتی علی نوبر؟ علی هم نه دمو دوشت زنه دیرم ده داشت نبید خب بازم بابا چی بینیم؟ سلامتی یه خبری بشون رو بی؟ یه آن ایران چی کنم؟ این هم ها یه چند دقیقه پیشم بیرون بیرون من رفتم بالا یه هیچی بطه نگفتیم؟ نه هیچی نه ما یه جریانه بس نه اصلا نیان بیرون چی کردن؟ اگاری اوه بی داخل کانالش که دون باشی کردم تصادف یه روزه یه؟ تصادف نو والا دستش چه بی؟ بسته بی؟ نه بازش که بی نشون داد دستش ها؟ نو نو دیه کامل نیمش فقط یه تیکش دیون گو بلا مردم ها دقیق تصادف کنن ها دست روز چهار روزی باسن داخل بیمارستان یه روز باسا داخل بیمارستان با قول خوش البته که داخل بیمارستان نبی بله بعد اگهش که سرحال سرحالتر از این میشه هم با خجالت بکشم چون مثلا دکه تیزه بی دستشم برم که بی سرحال بی آقا اصلا نعمت کلن داخل درگیری بی الان چطوری گم با تصادف شیران بیمارستانو والا نو دیگه اینه بابا خوش بپرسی من به عنوان فیلمبردار کانال تو بنده داخل درگیری بیام دماغ من شکسته دوتا هم از دنده هم شکسته آقا نعمت کلن داخل درگیری بود خانمش به اسم فاطیما اونم داشت فیلمبرداری میکرد حالا شما بینندگان عزیز از این میشه عزیزون بخواهید تا فیلمشو در یوتیوب انتشار بده حالا من که تایید زنگتونه چه کاری فیلمبردار 15 ساله داشتم بله واقعا اون روز خیلی حسابم سی فیلم بردار خود داری حتی پدر مادرشم و ما گفتن گفتن تو با ما گفتی هیچ خطری چی ناره هنه ما میلشت میکرم کنم با توی افتون بیاره ما با هیچ خطری ناشتش ولی خود دیه اونو وقتی نهایت وحشی جرینه و نمایش گذاشتن آقا حسن گفتی شهاب بله شهاب پسر جواد در کانال عقاب بله بله با همسرش یعنی دختر آقا جواده ولی همچین چیزی امکان نداره بله دختر جواد نیست همسر شهاب در فیلم در کانال عقاب بنده شهاب پسر جواد در کانال عقاب
اینا همه نقشه کشیدن. شهاب حدود 6 7 سال است عروسی کرده، الان دوباره داره مردم رو گول میزنه. بله دوباره عروسی گرفته. بعضی از فالوورام گفته بودن که بیاید از خانه‌های اصلی اونا فیلم بگیرید و به اشتراک بذارید. بنده خودم فعلا درگیر بیمارستانم، اگه کارهای بیمارستانم تموم شد حتما این کارو میکنم. جلوی خونهشون، خودش، پدرش جواد، مادرش، خواهرش، برادرش، خانومش و کل خانواده نعمت، از همهشون فیلم میگیرم و براتون به اشتراک میذارم. آقای جواد که در کانال عقاب ایشونم هم از همدستای آقا نعمت بوده، در این دعوا شرکت داشتن با پسر شهاب، با دختراش، با کل خانوادش، با حتی زنش، همش داخل این درگیری بودن. آره همه هم با ما دعوا کردن، ما رو ضرب شد کردن. آره ما هم به دلایلی فعلا باید درگیری کارهای بیمارستان باشیم تا ببینیم بعدن چی میشه. بینندگان عزیز خواهش میکنم در کانال دورا از اپراتور دورا بخواهید تا حقیقت را به شما بگه، تا ببینید چی دروغ میگه و حتی از صحنه تصادف نعمت، از ماشینش، آره از ماشینش حتما تقاضای ویدیو کنید تا ویدیو به انتشار بذاره ببینیم این حرفا حقیقت دارن یا نه. بعضی ها پیدم فرستاده بیان سر کانالتون که دیو بی خانم چی خواهی رسی چی های تیت مزاهم تیجازی خواهی؟ نه شما اصلا مزاهم نیستی، ما خودم جوابشون حالا ایدوم داخل کامنت هم جوابشون دادم، ولی خب الان هم جوابشون ایدوم. ما دیگه دستم واقعا هیجابند نیستی که یه کاری انجام دو، چون به ما خیانت کردم، هم نعمت هم شوهرم. بله فقط خواستم بیام ایدوم، الان همین چند وقت یه من بیشتر مزاهم میتونی بود. شما هر وقت دوست داشتی تری بیای رو، هر کمک هم که بخوای از دست ما برگاسی تنظام میدیم. ما همین چند وقت بیشتر نیام میدیم، خواستم یه افشاگری کنم، یه حقیقتلی نبگم. بله که شاید سی همه بینندگان خوب بود، چون خیلی تعداد داره گوشونی زنه چیه؟ حالا کم کم همه شروع کنم، فقط بخوام اینه ننشون توبیم که بیلندیان بیونشون. بله چون که من دنبال پیلم نه هیچی، فقط من این حقیقتل بگم و برم. بله همین شاید همین یه هیجاب دست هم بند نیسته، ما دیوم شاید کانال داریم، فیلم بردار داریم و چی خود هم اپراتوری و ادمین کانال دیو. بله گفتم بله. یه تا از تو کمک بخوام. بله ما هر یعنی نه تنها شما، اونوزای گفته بیام به فالوورای عزیز گفته بیام که ما انسانیم و باید هر انسانی که نیاز به کمک داره کمکش کنیم، حتی دشمن. اگه غیر از یو بویه که کمک هم نوع خود نکنی، از حیوان هم کم تری. حالا ما خواستم اینه نشون بیام بینندگان خواهشی کنم یه لحظه صبر کنید خانم، یه لحظه میشه دستت نشون بدی؟ چون چند نفری پیام دادن که اینا نمیدونم سس کچاپه نمیدونم چیه. قشنگ نگاه کنید اینجای چاقوه، قشنگ هم معلومه اینجای چاقوه. چرا دست بخیه نشایدی خانم؟ باید بخیه میزدی دست تو. نه دیگه رفتم دکتر، نیازی به بخیه نداره، فقط پانسمانش که حالا چون که احساس درد داشتم درا بودش. خب خانم میخواستی یه چیزی نشون بدی داخل گوشی موبایلتون؟ آره فیلم، فقط خواستم یه حقیقت رو بگم. بذار ویدیویی تماشا کنیم با دیگه. با آقا حسن خدافظی کنیم. آن خانم این ویدیو در مورد چیه؟ بینندیان ایگان خانم بازیگره و خب گوشی تو همه فریب میده. نه این خانم بازیگر نیست، داره واقعیت رو به شما میگه. فقط واقعیت رو بگم از ایره در مورد خیانت برادرش نعمت. عجیب بود. فیلم رو پخش کنی خانم؟ ببخشید یه لحظه دستتو بردار، صدای ویدیو رو باز کن. آقا نعمت
ما هیچ وقت داخل اشایر اینقدر بی احترامی نکنیم به کسی. کاملا درسته. اینقدر بی ادبانه نیم به کسی خواستگاری کنیم حقیقتا. حسن قبول داری؟ میشه بازم یه چند از فیلم ببینیم دوباره فیلم ببینیم دوباره. چی کسی یا داخل پدر و مادر یا برادر کسی از کسی خواستگاری کنیم حقیقتا. بله در مورد که اون که حجت داشت نعمت کتکی زیر در کلنی همش دروغه. چون ما هیچ وقت جلو پدر مادر کسی یا برادر کسی نیم حلقه بدیم بخوان و ایره هم من داخل خونه نعمت طبی که چند روز پیش رای مورو با مون درگی رو بیان. بله بله درست خونه خونشونه. ایرم دیگه داشتیم رفتیم داخل مزر یعنی اخری در واقع عقدش چند سال پیش بود. ما دیر سرسوزی کردیم که داریم برویم رو عقد یعنی بین رایی که داشتیم خوشحالی کردیم دست زیریم الان این رو فیلم مردان شوهر تو درسته؟ بعد فیلم مردان شوهر میرم پارکینگ داخل روبرو مزر بید که ماشین رو پارک کردیم. حجت یام خودی درسته؟ بله یکی من تو شلوار تنش خمام. بله بله جفتی هم حجت و اجیرو یام فاطیمه درسته؟ یام خود نعمت سرایان داخل ماشین درست بخصه. فقط این لباس حسین بینین؟ بله الان قرمزه بعد یکم دیگه برنج رو خودتون میفهمی تفاوتشونه. هم حاجت درسته؟ بله فقط قبلش خواستم یه چیتون بگم اگر بله. استفش کنید. بله ایرو تابستون بی. بله هوا هم خیلی گرم بی. اوایل تابستون بی هوا هم خیلی گرم بی. حسین هم بینید که هیچی تنش نیست جور زیه پیرن قرمز. بله بعد حالا خود تفاوت شد داخل فیلم میبینید. باش اینجا ایرم کیفی که داخل دست حجت سب کنیم بیا جلو دوری. بله قرمز قرمز من زورتونه. بله این کیف قرمز که داخل دست حجت لباسای خون سریا و فاطمه داخلش بود. لباسایی که از قبل به خاطر عروسی نعمت دوخته بیم سه سال پیش عروسی نعمت دوخته بیم نایمشون داخل کیف با یه هماهنگ که باید که با فیلم هماهنگ بود. درست ایره هم سرنه سوزی کردیم با ایده شوهرم که گو برن داخل
پارچه فروشی یعنی لباس خرید کردیم، میخوایم برای تا خیاط لباس رو بدوزیم. ایرم اگر که خوب بینن بیان توجه کنن بفهمن که ما اصلا هیچ خریدی نکردیم. انا داخل فیلم معلومه. باش که الان نگاه کنیم. این لباسل توره، این لباسل فاطمه داخل معذر که تنش بی مخمل بی. یعنی شما اینا رو الان خریدین داخل فیلم؟ درسته؟ انتخابش فیلم. آره انتخاب کردیم مثلا یعنی خرید. درست. یه لحظه مکسش کنیم. بله. مثلا شما چیزی دین که ما خرید کنیم؟ نه مثلا هیچی خرید نکردیم داخل فیلم، هیچ چیزی خرید نکردیم، همون کیفه و همون پلاستیکی که داخل دست لباسل آماده از قبل داخل. بله با همون پلاستیکی داخل دست سرایابی و کیفی که داخل دست حجته اینا ما از قبل داخل ماشین آوردیم. اگه توجه کرده بود از قبل این هم دیگه رفتیم تا خیاط لباس دوختیم. مثلا لباس دوختیم، لباسمون دوخته آماده بیان، فقط نهشون زیر چرخ یه صحنه سازی کنیم که داریم لباس دوزیم. فقط یکم هم بله یکم توجه کنیم اصلا قیافشون با چند سال قبل خیلی فرق داره، حدود 3 سال پیش بی. خب الان داخل فیلم فعلا معلومه. چند دسته؟ سه دست. یکی و چیه؟ مال عروسه؟ یعنی داره مت میکنه اندازشو درسته؟ نه حلقش که از قبل دستش بود یه داخل فیلم در آوردش کادوش کرد. لباس هم خود دوخته بود، فقط یه بار چرخ و سرش برده که چند به نظر بیاد که داره حیاتی بکنه. تعظیم میشم. خب لباس آماده شد هم؟ آره. زن چه خیاطی اینقدر زود سه دست لباس رو میدوزه؟ از را بیایی لباسات تو نپوش من خوه؟ دست دار نکنی؟ دست دار نکنی؟ دوتان بیا پوش من خوه؟ دست دار نکنی؟ فقط لباس های فاطمه هم؟ همون دوکه هم؟ آه گذاری زیر چه؟ پس مال بقیه چی؟
تو این صحنه نعمت کجا بود؟ نعمت واسه یه کاری رفته بود بیرون. کارش هم اگه بفهمین خیلی داغون میشین. البته کار خودش که نبود، شوهرم بهش گفته بود که باید این کار رو انجام بدین. چه کاری بود الان میشه بگیم؟ الان بگیم جلو متوجه میشین. خب باید عادتون سلامه. راستی داشتم تو منظره حیطش کردید حالا اینجا اینم دعوت کرد درسته؟ بله خیاط همین دعوت کرد که بره منظر. خب یه صحنه سازی بود، یه تارو فلی اگر که ما داخل خیابون لباس گرفتیم پس کیف به چه درد بخور؟ چرا این کیف آوردیم دوباره بردیمش؟ یه فرق فکر کنید؟ حجت هم نیم کت پوشیده، متوجه میشیم. بله بله این همون کاری که گفتم با شوهرم انجام دادم. خب اینجا؟ بله. چه کاریه؟ عقد نعمت حدود 2-3 سال پیش بود. خب بعد الان که دیگه کانال زدیم و درآمدش هم خوب بود، بله بینندگان گفتن که باید ازدواج کنیم، عقد کنیم، جشن بگیریم، ما هم فیلمش رو ببینیم. بله فیلمش فقط اونجایش داخل منظر بود که فقط عقل میکنن، رفت و آمدشون نبود. وقتی که میرن تو منظر وقتی برمیگردن نبود. آقا مبارکه. به خاطر همین قرار بود که اگه میشه چه اتفاق افتاد؟ خب همین استاپ کنید من براتون میگم. نعمت داخل موقعی که داخل منظر بود بله 2-3 سال پیش فقط یه پیرهن تنش بود با یه شلوار با یه جفت کفش تقریبا فکر کنم خردلی بود. بله حالا کفش های پای حجته. بله بعد نعمت گفت، نعمت که همه داخل فیلم ها میدیدیش از کت شلوار معروف شد. بله دیدین که کت شلوار تنش بود همیشه. بله بله بعد دیگه کت شلوار تنش بود. خب. نمیشد با اون فیلم عقدش هماهنگ نمیشد. عقد چند سال پیشش. بله عقد چند سال پیشش هماهنگ نمیشد. بله اصلا هیچ چیزی شبیه هم نبود. بخاطر همین شوهرم گفت که یه صحنه سازی کنیم. یکی از رفیقاشو که همین آقا بود اومد داخل شیرینی فروشی. بله به همین آقا گفت که بریم داخل من و نعمت بریم اونجا یک کیک فاسد سفارش میدیم. خب ولی فاسد بود کلن خودش. اینا پولش رو حساب کردن و بعد به اون آقا گفتن که بیا داخل از عمد، یعنی مثلا بعد بزنه که صحنه سازی کنن این لباسا بیاد داخل مثلا بزنه زیر نعمت بعد برگرده بره لباسای نعمت ها کثیف بشن. خب و نتونه بشورشون و وقت مزه داشته باشه و برگرده پیرهنی که مال 3 سال پیشش بود، مال عقد بود، اونو از قبل داشت، همونو پوشید و اومد داخل مزه. الان فیلمو بزنی نگاه میکنی. الان میبینی این پیدا واقعا کلاس صحنه سازیه. خب چرا چیزی خرید نکردم بعد از این مغازه رفتم بیرون؟ تو این آقا برای چی وارد مغازه شد؟ یه لحظه یه بار دیگه بزنیمش. بله بله بعد اینو توجهش کنیم. اینجا نگاه کن چجوری وارد میشه. اینجا نگاه کنی کاملا صحنه سازی. بعد نعمت هم خودش که کو به تن خودش فروداد. نگاه کنید بله اینجا هم اون آقای چیزی نخرید و از این مغازه هم رفت بیرون. یعنی صاحب مغازه هم هیچی نگفت؟ صاحب مغازه هم خود دیگه پولش رو حساب کرده بود. کاملا صحنه سازی. بعد میخواستم بگم که واقعا نعمت و شوهرم کاری کردن که حدود 300 هزار تا 400 هزار این فیلم رو تماشا کردن. حدود 300 تا 400 هزار از این آدم ها تو جهان رو این دوتا فریب دادن. بله به خاطر همین تیکه فیلم
که با فیلمشون هماهنگ بشه. بله. حدود 400 تا 300 هزار نفر رو این دوتا فریب دادن. درست. الان لباساشو در میاره و پیرهنی که داخل همون کیف قرمزه که دست و جد بود پوشید و با هم دیگه اومدیم دم در معزل. بله، اینجا دفتر رزمیه ازدواج. این لباس ها. این لباسش. ما هم تقریبا همه اون لباسایی که از قبل داخل فیلم دیدیم اومدیم مشاهده کردیم فیلمو، دونه به دونه لباسایی که پوشید از قبل پوشیدیم و جمع آوری کردیم و پوشیدیم. فقط لباسای حسین شبیهش نیست. و یه چیز دیگه هم می‌خواستم بگم. بله. اینجا حجت با ما وارد معذر شد. بله بله وارد شد. ولی داخل فیلم اصلا فیلم از حجت نیست. بجاش بله بجاش برادرشه. کجا اینه؟ اینجا لازم اجازه بدید. اینجا هم خودم میشه. این برادر خودتون درسته؟ بله اینجا. لباس اصلا قیافه شبیه حجته؟ یعنی این حجته؟ اصلا این قیافه شبیه حجته؟ اصلا این حجت نیست. به خاطر همین که حجت داخل فیلم نبود این لباس رو تنش کردن حجتو که بگن این حجته. بله. اینا هم فامیلای خودمون هم که اومدن داخل مذهب. بله. و داخل جشن شرکت کردن. بله. حالا این زیاد مهم نیست، داخل فیلم بود. اگه میشه بزن نشجور رو که بقیه چیزها رو بگن. شما اصلا لباس سریا که پوشیده بود رو مشاهده کنید با لباسی که الان تنشه، اصلا هیچ هماهنگی ندارن. لباسی که تن سریا بود چند سال پیش، این کجا حجت میشه؟ لباسی که چند سال پیش تن سریا بود آبی بود، زرد بود، اما لباسی که الان پوشیده وقتی داخل مزرعه به رنگ آبی پررنگ بود. بله این که اصلا حجت نیست. اینا بله. عجب. نم داداش نم خود جشن عروسی و فامیلامون. اینجا فاطمه که رفتین آرایشگاه؟ خب میگم این که عقد چند سال پیشه، اینو خودم آرایش کرده بودم. عقد چند سال پیشه، بعد بازم متوجه خواهیم شد. خیلی خب همینجا نگاه کنید، کفشایی که نعمت پاشه اینجا. آره کفش فردلی دیگه. بله. خب اول فیلم که نگاه کنید کفش مشکی پاشه، پس یعنی کیک هم خودشو کثیف کرد هم کفششو. درستی؟ که بخواد کفشاش رو عوض کنه؟ نه. خب اینجا که چیزی نیست. مرمان که چیزی نیست. بریم جلو. همه دارن امضا میزنن. نه شاهدای عقدن که دارن امضا میکنن که داخل فیلم قبلی بودن. بعد بله. کلن قیافه نعمت و فاطمه و حسین و حجت و البته حجت تو فیلم نیست، حسین و سریا رو داخل فیلم ببینید اصلا هیچ شباهتی با الانشون نداره. درست. اینا چون دارم با بفرادی بازم کنم. اینا هم فامیلا بودن. این شعب نیست؟ بله این شعب. نگاه کنید قیافه سریا. خب حسین که الان پیرهن قرمز. بله همینو میخواستم بگم، حسین پیرهن قرمز سرش بود، بعد اینجا پیرهن آبی پوشیده با یه کت. بله بله. با یه کاپشن میشه گفت، نه کت. بله. ولی کسی توی تابستون کاپشن نمیپوشه، اگر که بینندگان یعنی متوجه بشن بفهمن. بله بله. میدونن که داخل تابستون کسی کاپشن نمیپوشه. پس این فیلم مال چند سال پیش بود. بله. اینجا هم یه ظاهر خودم رو میخواستم بگم که داخل این فیلم اگه مشاهده کنین من کلن موهام رنگ کرده بود. بله. ولی فیلمی که از اول اومدیم وارد معذر شدیم توی خیاطی بودیم
اگه نگاه کنی من نصف رنگ موم رفته بود. بله. نصفش مشکی شده بود. اون را میذاریم که به عادی بینندگان عزیز که نگاه کنن و ببینن و متوجه بشن. خب اینجا که خطبه اقران میکنه کاری نداریم. میگم اگه قیافه نعمت رو ببینی نگاه کنین واقعا خیلی قیافش تغییر کرده. بله چون دو سال پیشه. بله مدل موهاش بله دو سال پیش میشه دیگه. خیلی تغییر کرده. خب پس حجت کجاست؟ چرا حجت نمیاد تو فیلم؟ بله راستی حجت کجاست؟ حجت از قبل اصلا حجت این فیلم مال از قبل بوده و حجت داخل محضر نیومد خونه شون بود. بله. همینجا نگاه یکم بزن اول. آره همینجا اینجا نگاه. آره نگاه کنیم حسین پشت سر نعمت وایساده. بله با پیرهن آبی رفتی و یه کاپشن و صورتش رو نگاه کنیم. خیلی بچه هست. خیلی بچه هست. خیلی انا داخل فیلم خیلی ببینی خیلی هستی باید بهش توجه کنی. اینا دیگه ما میذاریم به عهده بینندگان. خب اینجا اومده خطبه رو خونده. اینجام انگوشتر با هم چیچ رو برش میدن. خب این هم نگاه کنیم حجت اومد. یعنی حجت اومد. حجت که نیست. کسیه که خودشو که داخل معذر بود و الان حجت چرا روح‌الله صداش میزنن؟ آره اسمش روح‌الله است و الان حجت مخواد که مثل اون بازی کنه. درست.
بیندازگان عزیز، شما همه جوری فیلم رو نگاه کنید و خودتون قضاوت کنید چقدر مثلا یکم جوان تر میزنن و چگونه تر میزنن. بله. حسن سلامتی خودتون، خانواده محترمتون، بچه‌هاتون سلامت. اما اگر خمون عجبی نیوشه این هم بیمیشید. همین یک خمون هرکی نه اینجا چون بگیرد یک ساعت یک خمون نیوشه این هم بعد از درمون ساعت نیوشه این هم اینجا یا دیگه از معذر خارج شدیم اینجا. بله. خب الان نگاه کنید یه لحظه یکم برگردید. بله اینجا. اینجا نگاه کنید کفشای نعمت الان چرا مشکی شدن؟ چرا توی معذر رنگشون خردلی بود؟ بله. ولی الان اینجا مشکی شدن. درسته. چرا لباسای حسین یهویی قرمز شدن؟ و کاپشنش کو؟ کاپشنش کجا رفت؟ و لباسای ثریا؟ چرا حجت الان حالا این کیف دستشه؟ اصلا این کیف چرا باید بده تو منظر؟ و حجت چرا اینقدر باید تغییره؟ اینجا رو مثلا نعمت بینندگان میگفتن که چرا رانندگی به فاطمه آموزش رانندگی نمیدین؟ بله. بهش کادو بدین؟ اینجا هم نعمت گفت که من میخوام ماشین رو بهت کادو بدم. بله. ولی کلن داخل شهر ما خودت هم آشنایی داره. بله. داخل شهر ما هیچ پارکینگی وجود نداره که ماشین رو به اندازه چند ما توش نگهداری کنم. بله. ماشاءالله چه بینم حقیقتا که گفتم. بله واقعا اصلا چیز وحشتناکی بود. دیگه حالا بیننده تون خوام باور کنن یا نکنن ما بازیگر نیستم. و من فقط این حقیقت را بگم وزیر رو برم اگر مزاحمتی هم سی شما ایجاد کرده نه با خواهش کنیم ما وظیفمونه گفتم که وظیفمونه به هر انسان هم نوع خودمون کمک کنیم ولی نعمت مثلا طوری خوش جلو دوربین نشون داد که فکری کنه دیگه به جز خوش هیچ آدمی سر زمین نیست. آقا حسن یه لحظه کمر بنده را فیلمداری میکنید. آقا نعمت با سنگ مرا زدن میخوام یه فیلمداری ریز از من داشته باشید. بنده با سنگ بنده رو زده الان رفتن پیش دو این همه این حرفای ما همه واقعیت دارن هیچ دروغی ما دوست نداریم به شما بگیم. ما فقط دوست داریم حقیقت رو بگیم که نعمت الان خودشو در فیلم خیلی آدم خوبی جای زده ولی بیرون از فیلم بدتر از خودش و خانوادهش روی کره زمین نیست. حالا خانم به شما هم بر نخوره ببخشید دیگه واقعا نعمت سیمو دیگه تموم بود کلا
گفتی که نعمت دلیل جدایی شما از همسرتون بود، داره درسته؟ بله. الان آقا نعمت خودشو در فیلم خیلی آدم خوب و درستی جا میزنه، ولی بیرون از فیلم همه یه کاراشو هست. خب حالا دیگه ما مزاهم شما نیبون. خواهش کنیم بابا، اصلا تحت تاثیر قرار گرفتم، چقدر سوتیل وحشتناک داخل فیلم دارد میان، چقدر حرکات اصلا عجیبه. اونا هم چطور میکنم کسی متوجه نمیم. اینه واقعا ترسن نیکاه لکنه شوهر من مقصره. من حتی حالا نترسم طاقت ناشتم که حق مدرم، با اینکه طلاق بستم هم نترسم حق عروسی مدرم، حتی نترسم عکسی که سر صفحه گوشی من عکس خونه شوهر من، بازم دلم نومه که بردار بشم، بازم دوستش دارم، یه روزی هم دنبالش ایگردم پیداش کنم. خانم ما روزم دیر نیست. خانم ما و هر حال کمک شما میکنیم، اگه واقعا همسرتون دوست دارین دوباره ما تلاش میکنیم. آره حرفاتون درسته، حرف اون آقا هم خیلی تلاش کرد، خیلی تلاش کرد. آره واقعا اگه الان تیمبی بیشتری کمک میکنه، اگه آدرس چیزی از جون دارین به ما بدین تا پیداشو کنین، باهاشون صحبت کنین. فقط دوستان اگه یه روزی کانالت یا هرچی یه روزی بیا سر وقت بگیره. خودیه شرمنده بخشید. خواهش کنم، ما کاری نکردیم. مزاحم شما الان خیلی با ماشین برسونم. خانم یه لحظه صبر کنین. فیلم برداری خبر دکتر خیلی خانم اگه اومدی اینجا و ما اینجا نبودیم، بدون ما درگیر کارهای بیمارستانیم. تو نشون باید دماغشو عمل کنه. نه. اگر ویدیوی چیزی یا هر چیزی در هر کانال دیدید، ما درگیر فعلا درگیر کارهای بیمارستان، باید دماغ آقا حسن رو عمل کنیم. چند روزی شاید در اینجا نباشیم، ولی سعی میکنیم ویدیو رو حتما انتشار بدیم. خیلی ممنون. آقای مردارم میخواد تشریف ببره، میخواد بره خونه، اگه خواستیم میتونیم باهاش برید. ماشینش هم نه، آقا حسن شما هم باید با هم بیمارستان بریم. من یه ذره کار دارم اینجا، نمیام خودم زنگ میزنم. باش الان من خب من خداحافظی میکنم، این خانم رو میرسونم. بله. و حتما با من تماس بگیرین تا حتما بریم دوست. خداحافظ. بینندگان عزیز فعلا شما را به خدا میسپارم، ولی منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید. دوست داریم حقیقت رو به اشتراک بذاریم، حتما حتما ویدیوهای ما را تماشا کنید. خدا نگهدار.